Salut chers amis, bienvenue dans une autre vidéo de la série Conversation de français pour les personnes qui entrent pour la première fois dans un pays francophone. سلام، خیلی خوش اومدید به ویدئوی دیگه از سری ویدئوهای 20 گانه دوره مکالمه اسف برای کسایی که تازه وارد یک کشور فرانسه زبان شدن و هیچ بیس خاصی از فرانسه ندارن. این ویدئو 8 لازم اینو بدونید بچه ها که نیازی نیستش که الزاما از اول ویدئوها رو ببینید، هیچ پیوستگی خاصی با هم دیگه ندارن، فقط شاید ابتدا یکم بیسیک تر و ساده تر باشه، از سلام احوال پرسی شروع شده باشه. اگر این مطلبیه که به دردتون میخوره لطفا ادامه این ویدیو رو با هم ببینید و اگر دوست داشتید و از این سبک آموزشی خوشتون میاد لطفا سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش هم بزنید. خب phrase utile dans la vie quotidienne. Alors, on y va. اولین دیالوگمون رو میخوایم اختصاص بدیم به این وقتی که میخوایم شما میرید توی یک بولانژری یعنی نونوایی و میخوایم نون بخرید. خب خیلی مهمه، حالا چه مسافر باشید توی کشور فرانسه زبان و یا چه قطعا برای زندگی اومده باشید نون میخوایم بخرید. بولانژر یعنی خانم نون فروش، نون با. بولانژر. کلیان همون من شما هستیم. کلیان. Bonjour monsieur, bonjour. Je voudrais une baguette. Je voudrais گفتیم یعنی معنی want هست. من میخوام یه باگت. Une baguette. Je voudrais une baguette s'il vous plaît. Voilà, ce sera tout. میگه voilà بفرمایید. Voilà, ce sera tout. یعنی همش همین، یه چیز دیگه نمیخوایم. Ce sera tout, ce sera tout. سوس این وسطی رو ممکنه نخونن، بگن سوسرا تو، میدونین که آر یا ار غ خونده میشه. سوسرا تو همش همین. non mettez-moi aussi 2 croissants et un pain au chocolat. non mettez-moi یعنی بذارید برای من. mettez-moi یعنی بذارید برای من، بذارید کنار. mettez-moi بذارید برای من کنار. mettez-moi aussi همچنین 2 croissants، 2 تا از این کرواسان ها شیرینی های شبیه ما، un pain au chocolat و un pain au chocolat. یه دونه پان، یه دونه نون شکلاتی. un pain au chocolat. un pain au chocolat. Boulangère. Alors, une baguette داره حساب میکنه. یه دونه باگت، 2 croissants et un pain au chocolat. یه دونه نون شکلاتی. 5 euros 50. اگه تو فرانسه باشی یورو دیگه. 5 euros 50 یعنی 5 یورو و 50 سنت. یه نکته. Pourquoi? چرا؟ J'ai dit une baguette et un pain au chocolat. چرا؟ Pourquoi؟ گفتم une baguette یه دونه باگت و un pain au chocolat یه دونه نون شکلاتی. چرا برای اولی گفتم une ولی برای دومی گفتم un؟ un. Pourquoi? Oui, parce que به خاطر اینکه en français nous avons masculin et féminin pour le nombre 1, pour la chiffre 1. به خاطر اینکه در فرانسه عدد 1 مسکولن فمینن داره ولی باقی اعداد نه. یعنی عدد 1 مسکولنش میشه 1، فمیننش میشه une baguette, un pain au chocolat. Tenez
بفرمایید بگیرید. تونه هم موقع میخوای بگید یه چیزی رو به کسی بدید و باهاش شما صحبت میکنید با ضمیر شما، میتونید بگید تونه. je les règle en espèces. je les یعنی این مواردی که خریدم اینها رو je les règle کردن یعنی پیه کردن، پرداخت کردن. je les règle en espèces نقد. je les règle en espèces. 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 Merci. Au revoir. Boulangère. Monsieur, ce sac est à vous. Ce sac qui fait un sac qui fait ce sac est à vous. ce sac داره اشاره میکنه بهش. ce sac وقتی میخوای به یه چیز اشاره کنی، میخوای بگی این کیف، اگه مسکولم باشه مثل تو فارسی میگیم این ساک، این کیف. توی انگلیسی میگیم this bag. توی فرانسه میگیم ce sac. توجه داشته باشید از اونجایی که در فرانسه اسما، هر آن چیزی که اسم هست دور و برمون یا مسکولنه یا فمیننه، پس کیف هم یعنی سک هم یا مسکولنه یا فمیننه. مسکولنه. خب اینو باید یاد داشته باشیم که سک مسکولنه. چجوری یاد داشته باشم؟ خب من بهتون توصیه میکنم که بر اساس تکرار حفظ بشید تو جمله. خب اگه مسکولن باشه اسمت، وقتی میخوای اشاره کنی بهش میگی سو. مثلا سو سک، سو par exemple quoi, ce tableau, این تابلو، ce livre, این کتاب، ce livre, ce sac est à vous هست برای شما. est à vous. ce sac est à vous. تکرار کن. ce sac est à vous. ce sac est à vous. ce sac est à vous. به جای ce sac میتونی هر چیز دیگه بذاری. ce livre این کتاب مال شماست. ce livre est à vous. ce livre est à vous. ce livre est à vous. Ah oui, il est à moi. à moi. à moi. à vous مال شماست. à moi مال منه. oui, il est à moi. il گفتیم ضمیر فاعلی مذکره یعنی il. چرا؟ چون سک مسکولنه. il est à moi. این یکی مال منه، این سک مال منه، این کیف مال منه. il est à moi. merci. یه چیزی داشت من. le gâteau d'anniversaire. کیک تولد. le gâteau کیک d'anniversaire. le gâteau d'anniversaire. le gâteau d'anniversaire. excusez-moi متاسفم ببخشید. je voudrais aussi une tarte aux fraises. یه تارت توت فرنگی میخوام. pour le 12 juin. c'est pour un anniversaire. c'est هستش یعنی it is هستش pour برای یک تولد. pour un anniversaire. excusez-moi je voudrais aussi une tarte aux fraises. pour برای کی؟ pour le برای اعداد قبلش لو میگی برای تاریخ ها. pour le 12 juin همون جوان ماه تابستونه. c'est pour un anniversaire برای یه تولده. boulangère خانم نونوا میگه oui c'est pour combien de personnes. گفتیم combien تو جلسه قبل، گفتیم combien یعنی how much، how many تعداد میخواد بپرسه. اینجا میخواد تعداد اشخاص رو بپرسه. بنابراین میگه سه یعنی هستش، این هست. c'est pour combien de personnes. c'est pour combien de personnes. cette personne la tarte coûte combien. 7 نفر. حالا این تارته la tarte coûte میارزه چقدر؟ combien. la tarte coûte combien. la tarte coûte combien. la tarte coûte combien. 32 €. mais vous devez le commander 3 jours à l'avance. 32 €. اما mais vous devez, you should, you must. vous devez شما باید. vous devez
اونو سفارش بدی، یعنی گتو مسکولن یک کلمه مذکره، پس بنابراین باید بگی vous devez le commander. گفتیم ضمایر مفعولی در فرانسه قبل فعل مورد نظرت میاد. vous devez le commander. اونو سفارش بدی. vous devez le commander 3 jours à l'avance. 3 روز زودتر. 3 jours à l'avance. 3 jours à l'avance. 3 jours à l'avance. Au fait, au fait, ça dépend همون dependent. Ça dépend aussi des ingrédients que vous y mettez. میگه راستی این قضیه بستگی داره همچنین به اون مواد درونی که شما میخواید بذارید توش، یعنی محتویاتش هم بستگی داره، قیمتش فرق میکنه. Ça dépend aussi des ingrédients que vous y mettez. Ingrédients, ça veut dire محتویات، ترکیبات. Ça dépend aussi des ingrédients que vous y mettez. Ça dépend. هر موقع میخوای بگی بستگی داره بگو ça dépend. Ça dépend de quoi؟ به چی میخوای ادامه بدی؟ Ça dépend. بستگی داره. Ça dépend. Ça dépend aussi des ingrédients. Liaison شد. Des ingrédients que vous y mettez. mettez گفتیم یعنی گذاشتن. اون محتویاتی که شما میذاری توش، یعنی مواد تشکیل دهندش. ایگرگ که میبینی با زرد گذاشتم چون که یک ضمیر مفعولیه که نشان دهنده یکی از مواردش مکان هست، که اینجا مکان چی؟ اون کیک برمیگرده که شما تو اون کیک، تو اون قضیه، توی اون کیک، توی اون تارت میذارید. بوزی لیزون میشه چون اسیه که خونده نمیشه در حالت عادی و بعدش وایل اومده، با یک وایل شروع شده کلمه بعد، پس لیزون میشه یعنی وصل میشه. ووزیمته. تکرار میکنم. En fait, ça dépend aussi des ingrédients que vous y mettez. Oui, je vois. متوجه شدم. Je vais y réfléchir. Y. Je vais y réfléchir. Je vais y réfléchir. Réfléchir, ça veut dire penser. فکر کردن. Réfléchir à quelque chose. تفکر کردن. اندیشیدن به چیزی. À quelque chose. یکی از موارد کاربرد ایگرگ، حالا به صورت کوتاه الان میگم، غیر از مکان که میشه اینجا یا اونجا، نمیخوای مکان رو تکرار کنی مثل این، نمیخواستی بگی توی گتو میزنید بوزیمته، توی گتو، دان لو گتو، میتونه یکی از موارد کاربرد ایگرگ پرپوزی حرف اضافه ا باشه. ا به اضافه یک شخص نه، مثلا je pense à mon travail. j'y pense. بهش فکر میکنم. je pense. il pense à des vacances. il y pense. y. پس réfléchir هم روی بهش فکر میکنم باشه. I'm gonna think about it. D'accord, je vais y réfléchir. همون معنی میده. میخوام بهش فکر کنم. حالا قیمتش گفتیم اینو بستگی داره. ça dépend به محتویاتش. D'accord, je vais y réfléchir. Merci, au revoir monsieur. پس غیر از این که y اینجا حالا تو این لینک توضیحات بیشتر راجع به پرونوم ایگرگ میذارم، ضمیر ایگرگ، ولی یادت باشه فعل و همون فعل ال است. وقتی فعل ال یعنی رفتن و با مصدر فعل بیاریم معنای آینده نزدیک رو میده. من قراره بهش فکر کنم، میخوام بهش فکر کنم در آینده نزدیک. Je vais réfléchir à votre proposition.
Je vais réfléchir à votre proposition. به پیشنهادتون فکر میکنم. Je vais y réfléchir. گفتیم Y ضمایر قبل فعل مورد نظر میان. قبل فعل. Je vais y réfléchir. هر وقت میخواد بگی بهش فکر میکنم میتونی بگی d'accord, je vais y réfléchir. Je vais y réfléchir. Je vais y réfléchir. با این فکر که Y اینجا به جای a quelque chose نشسته. فکر کردن réfléchir à quelque chose. تو ذهنت فارسی معنی نکن. خب در انتها با یه سری واحدها آشنا میشین که برای خرید کردن به درت میخوره. مثلا بخوای بگی یه تخت شکلات میخوام، یه تخت شکلات تلخ، میگی une tablette de chocolat noir. une tablette de. یک تبلت، یه تخته. une tablette de. توجه داشته باش. دو همیشه دو میاد. هیچ وقت بنا به اسم بعدیش اگه فمینم باشه دوله و ده و اینا نمیشه. دو بعد واحدها دو باقی میمونه. اون تبله دو شکلات. یه تیکه نون. اون ترانش دو پان. یا یک سلایس کالباس. اون ترانش دو ژامبون. اون ترانش دو پان. یا اصلا یه سلایس نون. مثلا باگت یا اون ترانش دو ژامبون. یه تیکه کیک. یه قطعه کیک. یک سلایس کیک. un part de gâteau. un part de gâteau. un part de gâteau. une bouteille de vin. بطری شراب یا بطری آب. une bouteille. تی مثل تی زدن. تلفظش این مدلیه. une bouteille de vin. une bouteille d'eau. Ah, je voudrais une bouteille de. یه بطری آب میخوام. Je voudrais une bouteille de. همون دو است. همین دویی که اینجا همه جا تکرار شده. ببین دو. یه دونه از این نوشابه‌های کنی. une canette de coca. une canette. بطریای فلزی کوچیک. une canette de. این کنت چی؟ دو کوکا. پاکت شیر یا پاکت آب میوه. un briquet de lait ou un briquet de jus. Excusez-moi, je voudrais un briquet de lait. یک پاکت شیر میخوام. un briquet de lait. پس یاد باشه اگه خواستی شیر بخری، شیر خواستی بخری، این پاکت ها یا این حالت مقوایی هستن، میگه un briquet de lait یا un briquet de jus. آب میوه. jus اس آخرش خونده نمیشه. یه دونه از این ظرفای کوچیک توت فرنگی میخوام. une barquette de fraises. une barquette de fraises. une barquette de fraises s'il vous plaît. Non, deux barquettes de fraises toute فرنگی s'il vous plaît. Et aussi une barquette de raisin. une barquette de raisin. Raisin, ça veut dire انگور. une barquette de raisin. Merci. J'aimerais aussi, دوست دارم همچنین, j'aimerais aussi un pot de confiture. un peu de confiture. confiture یعنی مربا. این شیشه های مربا رو میگن که همیشه مربا و عسل توش میریزن. un peu de confiture. un peu de miel عسل. un peu de confiture. un pot de miel. un pot de confiture. یه شیشه مربا. un peu de miel. یه شیشه عسل. یه دونه از این مثل اینایی که توش سشه بچه ها. مثلا نسکافه های یه نفری اینا رو میذارن تو سشه. یا چای کیسه ای رو میذارن تو سشه. اون فرم میگن سشه. مثلا اگه اسمارتیس باشه اینطوری مثل پفک، مثل
اینطوری بازش میکنیم مثل چیپس، به اونا میگن سشه کوچولو معمولا. ان سشه دو ونیل، مثلا تو این سشه و اینقدیه اینطوری باز کن توش ونیل میگن ونیل. ان سشه دو ونیل، ان سشه دو ونیل. ان سشه دو بونبون، ان سشه دو بونبون. این یه دونه از این سشه های آب نبات. ان سشه دو بونبون، بونبون همون آب نبات، همون کندی، بونبون. پس شد سشه. میتونید بگید ان سشه دو کافه، یک سشه کافه. ان سشه دو ته، ان سشه دو ته چای کیسه. ان سشه دو هر چی میخواید بعدش میتونید بذاری، شاید که بهش بیاد. این مسکولن فمینن مثلا دیگه نداره. یه تیکه پنیر، un morceau de fromage. حالا میگی بهش میگی ce morceau de fromage. Je voudrais ce morceau de fromage. اون تیکه پنیر رو میخوام. un morceau de fromage. morceau. Un morceau de fromage. Fromage, ça veut dire cheese. Ça veut dire پنیر. Un morceau de fromage. Un morceau de fromage. masculin هست morceau. یه برش پنیر میخوام. un morceau de fromage. یه پاکت قهوه میخوام. un paquet de café. un paquet de بچه این اوه رو ممکن نشنوید توی زبان فامیلیه و اوغلشون، یعنی محاورشون. un paquet تش خونده نمیشه. un paquet de café، یه پاکت کافه. un paquet café. un sachet de chips. گفتیم سشه همونیه که مثل پاکت های چیپس که از بالا بازش میکنی و اونا میگن سشه. un sachet de chips. یادتون باشه une barquette féminine, un pot masculin, un sachet masculin, un morceau masculin, un paquet masculin, un sachet masculin. دو quelque chose. اینا واحد ها هستن. یه موقع هست میخوای بگی اینقدر کیلو از این چیز میخوام، نمیخوای یه جوری میخوای فله‌ای بخری، پس میگی 1 کیلو. 1 کیلو، 1 کیلو، 2 کیلو، 3 کیلو. اس میگیره آخری کیلو وقتی جمع میشه، ولی اس جمع در فرانسه خونده چی نمیشه. پس میگی 1 کیلو de carotte، 2 کیلو یعنی 1 کیلو هویج. 1 کیلو دو هیچی نمیاری، فقط دو رو میاری. 1 کیلو د، 1 کیلو د رو میتونی نخونی. 1 کیلو د کاروت، 2 کیلو د اورانج، 2 کیلو دورانج، 2 کیلو. کیلو اینجا باید اس میگرفت. چرا اس؟ چون دو عدد پلوریله. من میتونم بگم 2 کیلوز؟ نمیتونم بگم. اس جمع در فرانسه خونده نمیشه ولی نوشته میشه. 2 کیلو دورانج، از اینجا اسش افتاده. 2 کیلو دورانج. حالا دو با اورانج، دو با به وایل ختم شده و اورانج به وایل شروع شده. پس د اش میافته، یعنی این او میافته، آپاستروف میشینه به جاش و میگیم دورانج. هیچ وقت یک کلمه آخرش که وایل باشه با کلمه بعدی که با وایل شروع شده باشه عموما در بیشتر موارد کنار هم قرار نمیگیره. اولین وایل میره و به جاش آپاستروف میشه. یه لیتر نمیدونم چیزی. un litre de jus. یه لیتر آب میوه. un litre de jus. un livre de carotte. 500 گرم هویج. چی؟ une livre. لیفر که به معنی کتاب بود. این اونجا میگفتیم c'est un livre و اینجا فمیننه. والا خوب داری فکر میکنی، درست داری فکر میکنی. لیور به معنای چیه؟ لیور در معنای مسکولن یعنی کتاب، ولی وقتی همون تلفظ فمینن باشه یعنی 500 گرم. une livre de tomates. une livre de tomates. 500 grammes de tomates. تومات همون گوجه است.
un livre une livre désolé une livre de tomates یعنی 500 گرم تومات گوجه یا 500 گرم de tomates c'est la même chose یک. خب تا اینجا همراهید، تا اینجا ردیفید، تا اینجا نوت کردید، تا اینجا تکرار کردید. خوب بوده؟ اگه تا حالا خوب بوده لایک بکنید تا تعداد بیشتری از بچه‌ها بتونن ببیننش. امیدوارم خوب باشه. اگه فکر میکنید مطلبی هست که در این زمینه به ذهن من نرسیده حتما تو کامنت‌ها برای ویدیوهای بعدی تو این سری بهم حتما بگید. خیلی برام ارزشمنده. دارم فکرم میکنم چیا ممکنه به درد یک تازه وارد به کشور فرانسه دوام. خب بریم به ادامه مطلب. یه لیوان، میخوای بگی یه لیوان از یه چیزی یا یه فنجون، اینا هم جزو واحدا محسوب میشه دیگه. un verre de verre مسکولنه، یک لیوان. un verre ولی تس فمیننه، گفتیم عدد یک هست که در فرانسه مسکولن فمیننش فرق میکنه، باقی اعداد یکی هم. پس تس فمیننه. وقتی بخوام بگم یک فنجون میگم une فمینن، une tasse de café، un verre de coca، un verre de coca، une tasse de thé، une tasse de thé، une tasse de café، une tasse de café، une tasse de thé، une tasse، un verre یه لیوان، دو یه چیزی. این جمله ناقصه. یه مشت از یه چیزی، میخوای فله بخری، une poignée de quelque chose، poignée یعنی این شکلی، une poignée de quelque chose، une poignée de quelque chose. شاید به این یه فروشگاه بزرگ مثل کارفور بخوایم فله خرید کنیم چون به صرفه تره. پس میگی یه مشت از این میخوام، une مشت فمیننه، poignée de quelque chose. حالا اگه قرار کلاس آشپزی شرکت کنید یا برنامه آشپزی رو میبینید ممکنه با کلمه قطره آشنا بشید. une goutte de quelque chose، une goutte de quelque، une goutte de vanille یه قطره وانیل، une goutte de vanille. goutte فمیننه یا مسکولنه؟ فمیننه چون گفتم une goutte de vanille. پوانیه مشت چی؟ پوانیه یاد باشه پوانیه آخرش ا داره. پوانیه چی؟ آفرین فمیننه. چرا؟ چون با این شروع شد. آفرین خیلی خوب داری پیش میری و یادت مونده که عدد یک مسکولنش میشه، فمیننش میشه une poignée de quelque chose، une poignée de quelque chose یه مشت از یه چیزی، une goutte de quelque chose. خب ممنون تا اینجا ویدیو نگاه کردی. اگه سوالی داری میتونی توی قسمت کامنت‌ها برام بنویسی، من دیر یا زود جواب میدم بهش. و خیلی خوبه که تا اینجا پیش اومدی، به خودت افتخار کن. تا ویدیو 8 و اگه تازه به ما پیوستی که خیلی خوش اومدی، میتونی سر فرصت ولی با اراده و پشتکار یکی ویدیو رو ببینی. اگرم که یک بیسی داری نمیخواد ویدیو یک و دو رو مثلا ببینی، ولی ça dépend de toi، به خودت بستگی داره. من لینک ویدیوهایی که آموزش فرانسه از اول با متد ادیت هست اینجا برات میذارم و همچنین یه سری ویدیوهایی که برای افراد مبتدی هم اینجا میذارم. بچه‌ها میدونستید ما یه پلیلیست داریم برای آموزش فرانسه با کارتون و یکی هم داریم آموزش فرانسه با شعر، با شانسون، که من لیست اینا رو غیر از اینکه اینجا آخر ویدیو براتون بعضیشون میذارم توی قسمت دسکریپشن، یعنی یا لیست تمام لینک تمام پلیلیست ها رو براتون میذارم. اگه دوست داری، اگه برات مفیده میتونی نگاه کنی و لذتش رو ببری. امیدوارم که مطالب برات مفید و موثر باشه. همیشه پیشنهادات شما و کامنت های شما برای من انرژیزا و بسیار ارزشمنده. پس از اینجا تا دفعه بعد، alors d'ici là je vous dis à très bientôt. بهتون میگم تا دفعه بعد. prenez soin de vous، از خودتون مراقبت کنید et à la
prochaine. Salut!